5 روش طلایی برای رفع چین و چروک پوست صورت. هلو گایز، چطورید بچه‌ها؟ داخل این ویدیو با هم روی 5 تا از روش‌های کارآمد برای رفع چین و چروک پوست صورت به صورت خانگی صحبت می‌کنیم. همه این روش‌هایی که داخل این ویدیو برای شما گفته میشه بر اساس مقالات بین‌المللی هستش، پس استفاده از این روش‌ها هیچ مشکلی برای پوست شما به وجود نمیاره. و همچنین همه این روش‌ها رو میتونید که داخل خونه انجام بدید. اولین روش ماسک آلوورا با خیاره که میتونه که یکی از بهترین روش‌ها برای رفع چین و چروک پوست صورت باشه. برای تهیه این ماسک ژل آلوورا رو با نصف خیار تازه خرد شده مخلوط میکنیم و بعد روی پوست صورت خودمون میزنیم و 15 دقیقه صبر میکنیم. این ماسک به پوست شما نرمی و لطافت میبخشه و چین و چروک پوست‌های شما رو کاهش میده. مورد دوم ماسک طبیعی با زرشک و عسل هستش. توی این روش ما زرشک رو با عسل، 1 قاشق عسل مخلوط میکنیم و سپس روی صورتمون میمالیم و 20 دقیقه صبر میکنیم و سپس هم با آب گرم صورتمون رو تمیز میکنیم و این ماسک میتونه که باعث شاداب شدن پوست ما بشه و همچنین چین و چروکش رو به شدت کاهش میده. ماسک و روش سوم ماسک ژله‌ای پرتقال با عسل هستش که ما 1 قاشق عسل رو با کمی پرتقال خرد شده مخلوط میکنیم که حالت خمیری به خودش بگیره. بعد روی پوست صورت خودمون میمالیم و بعد از اون 20 دقیقه صبر میکنیم و سپس صورتمون رو هم با آب گرم تمیز میکنیم. این کار باعث میشه که چین و چروک‌های صورتمون کامل رفع بشه و تبدیل بشه به یک پوست کاملا لطیف و نرم. روش سوم ماسک طبیعی آووکادو با روغن زیتون هستش که ما آووکادو رو با روغن زیتون مخلوط میکنیم. سعی میکنیم که آووکادو حالت خمیری به خودش بگیره و بعد از اینکه این دوتا رو با هم خمیر کردیم، مخلوط کردیم، روی صورت خودمون میزنیم و 20 دقیقه صبر میکنیم. بعد از اون هم حتما پوستمون رو باید تمیز بکنیم با آب گرم و این ماسک باعث تغذیه و نرمی پوست میشه و به رفع چین و چروک پوست ما کمک میکنه. آخرین روش ماساژ صورت با روغن خراتینه که ما کمی روغن خراتین رو به پوست صورت خودمون میزنیم و 20 دقیقه روزانه ماساژ میدیم. پس از 1 ماه کاملا چین و چروک پوست ما رفع میشه و باعث میشه که پوست لطیف و شادابی داشته باشیم. داخل ویدیو برای شما 5 تا روش آموزش داده شد که چطور بتونیم که ماسک صورت بسازیم که چین و چروک صورت ما کاملا برطرف بشه. حتما از این روش ها داخل خونتون استفاده بکنید. اگر که نظری داشتین برام کامنت بکنید و اگر که تا الان کانال من رو ساب نکردی حتما ساب بکن و ویدیوهام رو هم تا آخر نگاه کن. بدرود.